بعض دوستان پرسان کردن مثلا چه قسم میتونیم ما صفحه اکسل شیت رو با پی دی اف تبدیل کنیم. به خاطر تبدیل نمودن اکسل شیت به پی دی اف میریم سر آپشن فایل، بعد میریم سر پرینت، بعد اینجا میبینیم که کل صفحه معلوم نمیشه. مثلا گراف در این صفحه که ما میخوایم پرینت کنیم معلوم نمیشه. به خاطر اینکه گراف معلوم شد میریم سر قسمت ورق که A4 نوشته است، یک آپشن بالاییش به نام protrate orientation یعنی ما landscape orientation انتخاب میکنیم. بعد میشه که کل صفحه دو صفحه به حساب در این ورق A4 ما به شکل landscape کل صفحه دیده میشه. بعد میگیریم سر پرینت، سر آپشن پرینت کلیک میکنیم. بعد میم در هر جایی که بخوایم میتونیم سیو کنیم. بعد یک نام میتونیم مثلا یک سیو. بعد میریم به صفحه کامپیوتر خود جایی که سیو کرده بودیم میریم پی دی اف واز میکنیم که آیا شکل درست پرینت شده و یا خیر. حالا ما ببینیم که بله در صفحه با ورق A4 و شکل لندسکیپ فایل ما پرینت شده. به همین راه